مبحث شاب سنگ ها تا حدودی توضیح دادیم و اومدیم سراغ سکه های باستان، آنالیز و ارزش و قیمت به دلار. خب بریم سراغ معرفی سکه ها. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. سکه ها رو از هخامنشی تا قاجار انشاءالله تو چند قسمت معرفی و ارزش و قیمت اونا رو به دلار بررسی میکنیم. اولین سکه هخامنشی، سکه نقره هستش که 375 تا 340 سال قبل از میلاد ضرب شده. شاهان هخامنشی، شاه ایران در حال دویدن با کمان و خنجر از سر قالب پشت سکه مونده. یک سکه بسیار زیبا با یک پادشاه بسیار زیبا. سکه کتاب مقدس که در زمان شاه آسوروس و ملکه استر در گردش بوده. این فرقه 1.3 مثقال ایرانی، احتمالا همه چیزی که نیما هنگام درخواست اهدا 1.3 مثقال به معبد به آن اشاره میکرده. قیمت به دلار 200 دلاره و یورو 176 یورو میشه، پوندم 150. وزن سکه 5.41 گرم. اندازه سکه 15 در 5 دهم میلیمتر. اینم خود نمای سکه که به راحتی پادشاه با کمان مشخصه و پتینه‌ای که روی سکه بسته نشان از قدیمی بودن سکه هستش. خب بریم سکه بعدی. سکه ها رو تا جایی که میشه تو چند قسمت ارزش و مدل سکه، تاریخ و اندازه و وزن سکه رو معرفی میکنیم و قیمت اونا به دلار. تعداد سکه ها خیلی زیادن، تا جایی که بشه سکه ها رو یکی یکی معرفی میکنیم. بریم سراغ سکه دوم. سکه ایران باستان، امپراتوری هخامنشی، ساردیس، زمان داریوش اول تا خشایار شاه دوم، 420 تا 485 قبل از میلاد. اندازه سکه 15 میلیمتر. وزن سکه 5.36 گرم که روی سکه شاه ایران زانو زده و خنجر و کمان هم در دست. پشت سکه هم جای ضربه یا هم مژ زدن. قیمت سکه به دلار 75 دلار ارزش گذاری شده، یورو 66 یورو و پوندم 56. خب سکه ایران باستان، امپراتوری هخامنشی، ساردیس، زمان اردشیر سوم تا داریوش سوم، 333 تا 350 قبل از میلاد ضرب شده. اندازه سکه 13 میلیمتر. وزن سکه هم 5.45 گرم که روی سکه شاه ایرانی زانو زده در حال دویدن و خنجر و کمان در دست. پشت سکه هم که جای قالب، جای چکش و ضربه‌ای که باعث شده حالت فرو رفتگی به وجود بیاد. قیمت سکه 95 دلار آمریکا و یورو هم که 83، پوند هم که 71 ارزش گذاری شده. هم نمای سکه
نمای نزدیک خیلی زیبا، واضح و شکل سکه که به زیبایی مشخصه. سکه های دوره هخامنشی در دو رنگ، در دو فلز طلا و نقره ضرب می شدن. طلا که بهش می گفتن دریک و نقره که شکل اسمش بود، که اندازه سکه ها، وزن و ارزش سکه ها با همدیگه متفاوت بودن، که طلا ارزش بالاتری داشته و معادل یک سکه طلا معادل 20 سکه نقره بوده، که حقوق یک ماه یک سرباز یک سکه طلا بوده، یا همون دریک. خب اینم سکه اردشیر سوم تا داریوش سوم. بریم سکه بعدی رو ببینیم. سکه درهم نقره‌ای پادشاهان باستانی پارت. اندازه سکه 20 میلی متر، وزن سکه هم 3.14 گرم. نیمتنه روکشدار در سمت چپ، تیارا پوشیده، عقبم کمان در دست سمت راست نشسته، که قیمت سکه $85 و به یورو 74 و پوند هم که 63 پوند. عکس سکه هم ببینیم. اینم عکس سکه، نمای نزدیک، گراوره نقطه‌ای دور سکه و خود پادشاه، نیمرخ پادشاه. و اینم پشت سکه، پادشاه نشسته و کمان و اون میز و صندلی که نشسته در دست داره و متون خطی پشت سکه زیبایی مشخصه. نمای نزدیک، سکه خیلی زیبا و سالم مونده و خیلی کم خوردگی داشته. هرچی سکه سالمتر و نمای سکه واضحتر، ارزش سکه بالاتر. اینم نمای نزدیک از خود سکه، به زیبایی مشخصه. به خاطر اینکه تایم ویدیو زیاد نشه، در هر قسمت چند تا سکه معرفی میکنیم که هم وقت گرفته نشه، همین که خیلی حوصله سربر نشه. پادشاهان باستان در همه نقره‌ای یا همون درخت، یک سکه زیبا و جزئیات خارق‌العاده. اندازه سکه 21 میلی متر، وزن سکه هم 3.17 گرم. جنس سکه هم که نقره، نیمتنه روکشدار در سمت چپ و تاج، و پشت سکه هم کماندار در سمت راست نشسته. ارزش سکه به گفتم زیبایی و سالم موندن سکه است. مثلا این سکه $125 ارزش گذاری شده و 110 یورو و 93 پوند. این هم نمای نزدیک سکه که گراوره نقطه‌ای روی سکه به زیبایی مشخصه. پادشاه با ریش بلند و موهای بافته و این ور سکه هم که روی صندلی نشسته و کمان در دست و نوشته هایی که پشت سکه به زیبایی مونده و سالم، و پتینایی که روی سکه بسته نشان از اصالت سکه هستش. البته سکه های تقلبی هم زیاد شده که اونا رو با مواد دستکاری میکنن، کاری میکنن که پتینه ببنده و سکه به نظر قدیمی بیاد. که بهترین کار اینه که یک کارشناس سکه رو
بررسی کنه. خب این هم یک قسمت از معرفی سکه ها. تا قسمت بعدی و سلامی دوباره، بدرود.